خب بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستا، در یک ویدیو دیگر از بخش اکسل پکیج آفیس از چنل کامل آیتی خوش آمده. خب دوستا، در درس قبلی اکسل تان ما بخش پیست اسپیشال خواندیم تمام کردیم. دیگه فقط چند گزینه باقی مونده، کات، کپی و فرمت پینتر است. خب از قسمت کلیپبورد کات یعنی چی؟ اگر ما یک دیتا داشته باشم خب مهم نیست، مثلا من باشه علی، میخوایم چی کنیم؟ میره کات کنم، بیاین روی دیتایتون کات رو بزنید. و در کجا میخواین پیست کنین؟ بیاین روی پیست بزنید. دیتای ما رو چی کرد؟ مستقیم آورده پیست کرد. یا اگر بخوایم میره کپی کنیم، بیاین روی علی کپی رو بزنید و اگر کجا میخواین پیست کنین روی پیست کلیک کنید. ما انواع پیست ها رو ما خواندیم، ببینید که این بر ما چی کرد؟ پیست کرد. یا مثلا فرمت پینتر چی کار میکنه دوستا؟ مثلا ما به این استایل میتونم، مثلا رنگ ازی باشه، کدام رنگ باشه؟ این رنگ باشه، هر رنگ رو خودتون گرفتین. روی فرمت پینتر بیاین. خب اول ما میایم روی ای، ببینید اول به یک استایل میتونیم میگیم رنگ از ای باشه، روی فرمت پینتر کلیک میکنیم. ببینید که می رنگ ای نشتم باید به خود بگیره. ببینید این قسمت می رنگی داشتی هم به خود گیره. این کار کرد فرمت پینتر شد. از قسمت کلیپبورد شدیم خلاص. خب میایم روی بخش دیگر، روی استایل ها کار میکنیم دوستا. خود استایل هم که ما استایل میگیم باش دیزاین کردن یا مقبول اصلا کار ما مقبول سازی دیتای ماست. و پیش از این کورا بگیم با شما میایم دوستا ساختن یک جدول ضرب را با شما میگیم که در اکسل چطور بیایم یک جدول ضرب خیلی ساده بسازیم. بر ساختن یک جدول ضرب ساده شما اول نیاز است که از 1 تا 10 را داشته باشین، درسته؟ شما ضرور است نشته کنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 این قسم. خب این تا 10 اگه ضرورت دارم ما نشته کنیم 1 2 3 4 5 6 تا 10. اگه ضرورت شد ما مثلا یک لیست بسازیم که تا چند باشه، مثلا زیاد باشه، مثلا تا 100 باشه، 1000 باشه، نشته کنه بریم 1 2 3 4 5 6 که ضرور نیست. تنها کار شما میکنین یک نشته کنین، والا یک بین کنترل را فشار بگیرین، کنترل را فشار گرفتین این را کش کنین و پایین هر قدر خودتون خواستین در اینجا میتونین کش. مثلا میگم 20، ببینید که تا 20 1 2 3 4 5 تا 20. یا مثلا چی کار میکنین شما؟ نشته کنین 1 2، بیاین اردو را انتخاب کنین. این میبینه که یک شده، دو شده، دیگه یک واحد خودش زیاد کردن میره. مثلا من تا چند گفتم ضرورت دارم تا 10 باشه. شما میتونین به این شکل بالای اعدادتون. خب ما از 1 تا 10 به شکل عمودی کشیدم و به شکل افقی هم از 1 تا 10 به طرف راست میکشیم را. خب به شکل افقی هم میکشیم. تا چند گفتیم؟ تا 10 ضرورت داریم. خب از 1 تا 10 به شکل عمودی، از 1 تا 10 به شکل افقی. کافی است که من اینجا نشته کنم 4. درسته دوستا؟ چون دوش 4 تا هر چند یک شد تا این قسمت رو ما بکشیم را. درسته دوستا؟ گفتیم تا چند؟ تا 4. بیاین این را انتخاب کنین، این را که انتخاب کنین تا این قسمت را کش کنین. درسته دوستا؟ خلاص. تنها کاری که دیگه شما میکنین دوستا، بیاین این کالم ستونایتون انتخاب کنین و تا این قسمت را چی میکنین؟ کش میکنین. خب این ستونا رو انتخاب نکنین دوستا، بیاین این ستونایتون انتخاب کنین. اینا رو که انتخاب کردین بیاین تا آخر تا این قسمت را چی میکنین؟ شما کش میکنین. این بود ساختن یک جدول ضرب خیلی ساده در اکسل. دیگه کار باقی مونه دوستا. اگر ما بخوایم که عرض سلولار چی کنم؟ ما کوچک کنم، درست است؟ نمیشه بیایم دانه دانه سلولار ما عرضشون کوچک کرده برم. بیایم اول از این کوچک کنم، از اینجا مثلا از این کوچک کنم، از این کوچک کنم، از این کوچک، نمیشه نه؟ خیلی وقت زیاد میگیره. شما کافی است بیاین این از کل اینا رو کش کنین. به شکل انتخاب کردین، درست است؟ بیاین اینا ما میخوایم این مقدار کوچک شه. ببینید که از کلشون چی شد؟ سلولارشون که این بعض از تکنیک‌های از اکسل است. درست دوستا که شما بخواید استفاده کنین بر راحتی کار داره. بیایم دیگه دوستا روی conditional formatting. conditional formatting خب من این را انتخاب میکنم. conditional شرطیه، formatting شکل طرح یا شکلایی که شما به دیتایتون بر اساس یک شرط میتین. درسته دوستا؟ بر اساس یک شرط. خب ما میایم اول یک معرفی می داشته باشیم با این highlight cell rules. میگه سلولای ما هایلایت رنگ کو. درسته دوستا؟ رنگ کو. نظر به این قوانین بزرگتر از، گریتر دن که لیس دن، کوچکتر از، بیتوین در بین یک عدد، equal to برای مساوی به یک مقدار، text that contains یک کلمه را بر ما مثلا مشخص کن، نظر به یک تاریخ و قیمت های چی؟ تکرار. این بخش دیگهش میگه top and bottom. میگه که top 10 items 10 بلندترین قیمت را بر ما مشخص کن. top 10% میگه که 10 بلندترین فیصدی را بر ما مشخص کن. میگه که 10 پایینترین قیمت، 10 پایینترین قیمت را بر ما پیدا کن، 10 پایینترین فیصدی را، بلندترین قیمت و پایینترین اوسط. بلندترین اوسط اعدادی که بلندترین اوسط داره با اعداد کوچکترین اوسط داره. دیتا بارها دیتایتون نظر ببینید به نظر به یک شکل با شما چی میکنه؟ نظر به یک شکل مشخص میکنه. کالر اسکیل ببینید که نظر به یک رنگ پر و نظر به آیکون. خب من از چی شروع میکنم؟ از هایلایت سل شروع میکنم. این بخش از نظر به قانون کار میکنه.
میگه greater than، میگه بزرگتر از یک. بزرگتر از چند؟ من میگم که قیمت های را بر ما برنگ قیمت های را بر ما مشخص کن که بزرگتر از چند باشه؟ 80 باشه. این قیمت ها را بر ما انتخاب میکنه. درسته دوستا؟ یا میگیم بزرگتر از 60 باشه. کدام رنگ؟ میگه ویت با کدام رنگ، همراه کدام رنگ؟ میگم که با رنگ سبز. ببینید که قیمت های بزرگتر از 60 است با رنگ سبز برای من شرکت مشخص کرد. این قیمت این کدام شرط بود؟ شرط بود استایل دادن به شرطی که بزرگتر از یک عدد باشه و میایم روی بخش دوم کوچکتر از یک عدد اگر باشه. این میگه اصول الله را برای من که کوچکتر از، مثلا این را میگیریم که کوچکتر از 30 باشه. درسته دوستو؟ یا 20 میگیریم خوبتر است. قیمت های را برای من که برای چی باشه؟ کوچکتر از 20 باشه. با کدام رنگ هم خودتون از اینجا چی میکنید انتخاب کردن میتونید. مثلا میگم با رنگ سرخ باشه. درسته دوستا؟ به این شکل. یا من روی شرط دیگه ایزی دوستا میگه between، میگه قیمت های رو برای من که خب من میگم که بین سی باشه و بین چند باشه؟ between، قیمت بین سی and بین مثلا 40. با کدام رنگ؟ برای من برنگ بر فرض مثال برنگ چی بر برنگ زرد بر. به این شکل. این قیمت ها است که بین قیمت سی و بین قیمت 40 چی داره؟ قرار داره. به این شکل شما استفاده میکنید. دیگه ببینید کدام شرط است اینجا. شما دوستا هر شرط را که میتونید نظر به یک شرط استفاده میکنید. شرط کاندیشن. درسته؟ ایکوال تو مساوی به عدد اگر باشه، مثلا میگیم که قیمتی که را همون قیمت 76 را یا 75 را بر فرض مثال میگیریم، او را برای ما برنگ بر فرض مثال لایت رید فیل برای ما چی کو نشان میدید. قیمت 75 آیا وجود داشت؟ اگر قیمت 75 وجود داشت که رو برای شما نشان میده، اما اگر وجود نداشت نشان نمیده که فعلا قیمت 75 وجود نداره. خب ما کدام قیمت اینجا وجود داره؟ قیمت 50 رو میگیرم بر فرض مثال. من میگم که خب این شرط between شده، بیاین روی شرط equal to چند گفتیم؟ مثلا 50 شده 5 نه 50 رو میگیریم. و کدام رنگ؟ برنگ بر فرض مثال رد باردار رو میگیریم. دوستا که فقط همون چارچوبات چه برای ما چی میکنه؟ سرخ میکنه. این به این شکل شما استفاده میکنید. دیگه شرطی که داریم ما نظر به چیست؟ تکست that contains. مثلا یک کلمه است اینجا میگیم که اون کلمه رو برام پیدا کنید. دیگه خلاص کاربر زیاد نداره. دیت اکارینگ مثلا یک تاریخ اگر باشه و قیمت و بخش خیلی زیاد استفاده میشه دیپلیکیت ولیوز تا قیمت تکرار. ما میگم که دیپلیکیت ولی قیمت های تکرار رو برام پیدا کن. خب ما میگیم اول کلی شرط ها رو پاس میکنیم یک بار به شکل. درسته دوستا؟ و میایم چی میکنیم؟ میره سیلکت میکنیم، میایم روی بخش دیپلیکیت ولیو، قیمت های دیپلیکیت تکرار ولیو قیمت دیپلیکیت ولیوز قیمت های تکرار. اگر قیمتی تکرار وجود داشت دوستا، درسته؟ او را برام رنگ یک قیمت تکرار دارین شما، یک قیمت یونیک دارین یعنی غیر تکراری. من میگم قیمت هایی که غیر تکراری است برام پیدا کنم، میگم یک و چند 1 و 25 غیر تکراری است و میگم قیمت های دیپلیکیت قیمت های تکرار میگم اینی قیمت ها کلشون چیست؟ قیمت هایی که بغیر از 1 25 49 64 81 100 کلشون تکراری آمده. درسته دوستا؟ به این شکل است. ببین اینجا 27 داریم ما و شما، اینجا هم 27 داریم. این قیمت های تکرار را بر ما پیدا میکنه. رنگش هم شما از اینجا انتخاب میکنید. این بود از قسمت conditional formatting highlight cells. با امیدی که فهمیده باشین. بیایم روی بخش دیگه top and bottom rules. بلندترین قیمت ها و پایینترین قیمت ها. برای top 10 items 10 بلندترین قیمت. 10 قیمت را با شما مشخص میکنه که از همه قیمت ها بلندتر است. به این شکل. ببینید میگه ببینید میگم که یعنی در قیمت که از بلندترین قیمت هاست، رنگش هم خودتون از اینجا تعیین کردن میتونید. یا مثلا از این بخش میگم که تاپ 10% اگر فیصدی باشه، درست نظر به فیصدی بزیرا 10 بلندترین فیصدی رو بر شما نشان میده. که ما با شما گفتیم چه قسم قیمت رو به فیصدی تبدیل کنید، کافی روی کلیک کنید کلشون به فیصدی چی میشه؟ تبدیل میشه. اگر خواستین کل از اینا رو چیکار کنید شما بسازید، بیاین این رو انتخاب کنین و یک دبل کلیک بزنین ببینید کل اینا به فیصدی چی تبدیل شده. خب ما این از حالت فیصدی خارج میکنم. میایم روی conditional formatting بخش bottom 10 items. 10 پایینترین قیمت هایی که در قیمتی که از همه قیمت ها پایینترین است بر شما چی میکنه دوستان؟ مشخص میکنه. دیگه در قیمتی که از همه قیمت 10 فیصدی که از همه فیصدی ها چیست؟ کوچکتر است. دیگه above average قیمت هایی را بر شما مشخص میکنه دوستان که بلندترین چی را داره؟ بلندترین اوسط را داره. درست میگه این قیمت ها که بلندترین اوسط را داره. یا مثلا میگیم که پایینترین اوسط را داشته باشه. از بیلو اوریج میکنید شما استفاده میکنید. خب این بود از قسمت تاپ اند باتوم دوستا، دیگه چیزی خاصی نداره. بیایم روی بخش دیگه. کدام بخش میگیم با شما دوستا؟ خب این دو بخش با شما گفتیم با مریضی که خسته نشده باشین، درس طولانی نشه و تشکر از اینکه ویدیو ما رو تماشا کردین. لایک، شیر و سابسکرایب را فراموش نکنین تا از ویدیو بعدی ما با خبر شوین.
تا جلسات بعد، خدایا رو مددگارتان دوستان.